بعد از اینکه ماشین چاپ به کمک مارتین لوتر میاد و انحصار کلام رو از دست کلیسای کاتولیک خارج میکنه، رسانه‌ای جدید رو به وجود میاره که از دلش مفهومی بسیار عمیق و جدی برای ما ظهور میکنه و اون هم ملیت یا ملیگراییه. تو این اپیزود داستان این رو با هم میبینیم و میشنویم که چطور یه ماشین مکانیکی میتونه به شکلگیری احساسات عمیق و تعلق به هویت ملی رو برای ما به وجود بیاره، چیزی که برای ما انگار خیلی بدیهیه و از ازل با ما بوده. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از مغز خره که تقدیم حضورتون میشه. داریم با هم در رسانه و فلسفه و جامعه چرخ میزنیم و کیف میکنیم. برای درک تازگی این مفهوم ملت باید یه نگاهی بندازیم به جهان قبل از به وجود اومدنش، یعنی اروپا رو در نظر بگیریم که تقریبا میدونیم محل تولد این مفهوم ملته و بریم عقب. اول یه نگاهی به یونان باستان بندازیم، زمان افلاطون و ارسطو اینها، و ببینیم یونان چه شکلیه. طبعا چیزی که میبینیم این نیست که یونان یک کشور یک پارچه و متحده. یونان اون دوره مجموعه است از دولت شهرها یا پلیس هایی که از نظر فرهنگی و سیاسی و جغرافی خیلی ناهمگون و متفاوتند. پس چی این پلیس ها رو تشکیل داده؟ پلیس ها جامعه این از شهروندایی که از طریق مشارکت فعال سیاسی، قوانین مشترک و یک زندگی فرهنگی واحد تعریف میشن. صرفاً واحد جغرافیایی اگه بود خب و بقیه چیزا شبیه بود، خب دو تا پلیس کنار هم خیلی راحت در هم ادغام میشدن دیگه، ولی اینجوری نیست. حتی با وجود یک چتر فرهنگی بزرگتر و یونان شمولی مثل هلنیسم که اونجا وجود داره، بله، زبان مشترک، دین مشترک، اساطیر بنیادین مشترک، اینا همه اونجا هست. اینا چیزیه که بهش میگیم هلنیسم دیگه. این یک پارچگی در این سطح وجود داره، ولی این یک پارچگی فرهنگی عملاً به وحدت سیاسی منجر نمیشه. چجوری میتونیم اینو بفهمیم؟ اگر یه مصاحبه‌ای بکنیم با یک شهروند آتنی در اون دوره، میبینیم که اصلا این وفاداریش قبل از اینکه به یونان باشه به آتنه، به پلیسشه، به شهر خودش وفاداره. یک آتنی اول خودش رو آتنی میدونه و بعد حالا احیانا اگر یونانی بدونه یا ندونه. یک اسپارتی همینطور. حتی این الگو رو شما توی استعمار اون دوره هم میتونید پیدا بکنید. یعنی وقتی که میریزن یه جایی رو میگیرن، یه پلیس جدید تشکیل میشه، نه اینکه برن یه سرزمینی رو بگیرن و ادامه مثلا یه شهر دیگه یه پلیس دیگه قرارش بدن، یه چیز جدیدی درست میکنن باش. بیایم جلوتر، زمان امپراتوری روم ببینیم داستان چه شکلیه. در امپراتوری روم به خاطر اینکه اینا بتونن اون امپراتوری عظیم و پهناور و چند قومی رو مدیریت بکنن، یه الگوی کاملا متفاوت پی میگیرن و اونجا مفهومی رو میبینیم به نام سیویتاس که ترجمهش میشه شهروندی. این سیویتاس رو امپراتوری روم به مردم شکست خورده اعطا میکنه که میان تحت سلطه و تحت نظارت در واقع امپراتوری روم. منتها این سیویتاس چیه؟ سیویتاس به لحاظ ماهیتی یه وضعیت حقوقی سیاسیه و این در واقع یک هویت سیاسی داره میسازه در یک مقیاس بزرگ که مبناش فقط وفاداری به چارچوب حقوقی و سیاسی امپراتوری روم داره بنا میشه و اصلاً کاری نداره امپراتوری روم که اینا به چه آدابی زندگی میکنن، رسومشون چیه، به چه دینی زندگی میکنن، چه زبونی دارن. حتی از نظر فرهنگی و از نظر نوع و شیوه زندگی هیچ کاری باشون نداره. فقط مسئلهش اینه که اینا وفادار باشن به سیستم امپراتوری. خب این دوتا کنار هم
یه اساسی رو شکل میده که در ادامه میبینیم که این تحولاتش چجوری ادامه پیدا میکنه. پس چی شد خلاصش بکنیم؟ یه جامعه فرهنگی همگون و مشارکتی بود قبلا تو یونان که میشد پلیس یا دولت شهر. یه دولت سرزمینی چند قومی متمرکز و مبتنی بر قانون بود که میشد امپراتوری که سیویتاس اعطا میکرد. آورده و ایراد هر کدوم چیه؟ توی الگوی پلیسی در واقع آرمان یک جامعه خودگردان از شهروندان برابر وجود داره. این چیزیه که بعداً توی عصر روشنگری توی رنسانس خیلی روش کار میشه. اما مشکلش چیه؟ مشکلش انحصارگرایی و کوچک مقیاس بودنشه. در نتیجه این الگوی مردم همسان و همشکل و برابر رو شما نمیتونی در یک مقیاس بزرگی مثل امپراتوری روم گسترشش بدی. برعکس امپراتوری روم الگوش اجازه میده که شما یک دولت سرزمینی بزرگ و باثبات داشته باشی و یک قانون مشترک داشته باشی برای همه اون امپراتوری و اقتدار مرکزی داشته باشی. اما این هویت سیاسی حقوقیه، مبتنی بر فرهنگ مردم یا اونچه که بعداً بهش میگیم آگاهی ملی قطعا نیست. چالش آینده‌ای که در اروپا حل میشه و منجر میشه به پیدایش پیدایش پدیده ملت، حل کردن تعارضات بین این دوتا مفهومه که داستانشو با هم داریم میبریم جلو دیگه. یعنی داستان اینه که از آینده که نگاه میکنیم میبینیم داشتن اینو حل میکردن انگار بدون که خودشون بدونن که چجوری میشه یه حسی از تعلق فرهنگی و مشارکت سیاسی شبیه به پلیس رو توی چارچوب سرزمین بزرگ و متمرکزی که از الگوی رومی به ارث رسیده ایجاد بکنیم. خب وقتی که دوره امپراتوری روم هم میگذره، حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. پس دو تا الگو تا اینجا اروپا عملاً به صورت ارگانیک توش به وجود اومده. دوره امپراتوری روم که تموم میشه و سقوط میکنه امپراتوری، میدونیم که در اروپا یک هویت جهان شمول دینی شکل میگیره. یعنی چه اتفاقی میفته؟ سقوط امپراتوری روم که اتفاق میفته، اقتدار سیاسی نامتمرکز و خصوصی میشه. خصوصی دقیقاً به همون معنی خصوصی که امروز سراغ داریم. نظام سیاسی چه شکلی میشه؟ میره تبدیل میشه به فئودالیسم یا رابطه ارباب رعیتی که خودش خیلی جزئیات داره، ولی ما کاری که داریم میکنیم اینه که احساس و حس وفاداری و تعلق و هویت رو تو این ماجرا دنبال بکنیم دیگه. حالا جزئیات سیاسی طبعا اینجا مسئله ما نیست خیلی. وقتی نگاه میکنیم توی نظام فئودال، هویت و وفاداری چه شکلیه؟ هویت و وفاداری یه الگو دیدیم که به پلیسه، یه الگو دیدیم که به امپراتوریه. اینجا میاد به شخص تنزل پیدا میکنه. یعنی هویت و وفاداری شخصی و سلسله مراتبی میشه. یعنی یک فرد هر جایی که هست وفادار به ارباب خودش و اربابش، حالا یا اون به ارباب بالادستیش در واقع وفاداره یا مستقیما به پادشاه. چه اتفاقی داره میفته؟ داره یه شبکه خیلی پیچیده‌ای از وفاداری هایی که بعضا حتی با هم تداخل و تعارضم داره به وجود میاد. پس همچنان انگاری که باز میگم تکرار میکنم از آینده که نگاه میکنیم میبینیم آها یه مانعی اونجا به وجود میاد که وفاداری به شهر و وفاداری شهروند به دولت مانع داره دیگه. پس شما فقط باید به ارباب وفادار باشی. از اون طرف برای قانون چه اتفاقی میفته؟ قانون هم همین بلا سرش اومده دیگه، از اون یک پارچگی در اومده، تجزیه شده، همه چیز بر اساس قوانین فئودالی داره
کنترل میشه. یعنی نظام فئودالی، نظام حقوقی فئودالی میاد ارجحیت پیدا میکنه بر نظام حقوقی که احیانا یک پارچه وجود داره یا نداره. این به لحاظ سیاسی و وفاداری و حالا مثلا بگیم نیرو یا قدرت مثلا برهمکنش نهادهای اجتماع این شکلی داره کار میکنه. از اون طرف خب داستانش رو قبلا هم به یه شکل دیگه ای گفتیم، تنها نهادی که اونجا وحدت بخشه و قدرتش هم داره که این وحدت بخشی رو مدیریت بکنه کلیسای کاتولیک دیگه. کلیسای کاتولیک میاد یه هویت مشترکی رو با عنوان مسیحی میتونه فراهم بکنه و در اختیار مردم قرار بده و بیاد فراتر از وفاداری های سیاسی قرار بگیره. چرا این امکان رو داره کلیسا؟ چون یک، نظام حقوقی داره، خودش قانون کلیسایی داره، دستگاه اداری داره اون دوره و زبان خاص خودش رو داره. زبان لاتین زبان رسمیشه که به عنوان زبان مشترک نخبگان در سراسر اروپا میتونه عمل بکنه. و اینجا میبینیم که دومین مانع برای رشد هویت ملی به وجود میاد، یعنی قدرتی که در یک پارچه سازی و اتحاد و هویت مشترکی که دینی و کلیسا داره به وجودش میاره. منتها باز میگم این نگاهیه که ما از آینده داریم میکنیم و اینجوری توضیحش میدیم و اسم مانع رو روش میذاریم. وقتی اون موقع بری نگاه بکنی اینجوری نیست که ملت دارن برای ملت شدن تلاش میکنن و کلیسا مانع بشه، یا قبلا مثلا ملت دارن برای ملت شدن تلاش میکنن بعد امپراتوری مثلا مانع بشه. اینا که از بین میره خود به خود مفهوم ملت به وجود میاد. چجوری؟ وقتی که مانع دومی به تعبیر ما از آینده برداشته میشه، یعنی دوره قرون وسطا به پایان میرسه و انحصار کلیسا هم شکسته میشه، میاد چه اتفاقی میفته به لحاظ هویتی؟ یه اقتدار دولتی که وجود نداره به معنی کل اروپا. از اون ورم اون هویت جهان شمولی که اصلا گفتیم اسم کلیسای کاتولیک یعنی جهان شمول در واقع، اونم به چالش کشیده میشه. پس دیگه حتی تعابیر جهان شمول از دین هم دیگه داره کم کم در سطح اجتماعی قدرتش از دست میده. چه اتفاقی میفته؟ اینجا حالا این اتمیزه شدن قدرت سیاسی توسط فئودالیسم میاد یه بالانسی توش ایجاد میشه. یعنی یه چیزی به وجود میاد که میگه ببین، نه اینجوری که من فقط به یه فردی وفادار بشم، رژیم یا نظام ارباب رعیتی باشه، نه دیگه یه چیزی میخوایم که بیاد کل اروپا رو مثلا دست بگیره. اینجا یه سری آگاهی انگار به وجود میاد، یه سری خودآگاهی به وجود میاد و یک بازارایی در قوا شکل میگیره که منجر میشه به اینکه آدما دور و برشون رو ببینن میگن ماها چقدر شبیه همیم، و یه مفهوم بینابینی بین اون امپراتوری گسترده در سراسر اروپا و نظام فئودال ارباب رعیتی یه چیزی کم کم شکل میگیره که امروز بهش میگیم دولت ملت، که میگم اساسش بر آگاهی ملت به شباهتیه که با هم داره. یعنی میره جلو ببینه خب مثلا تا اینجا ما شبیهیم دیگه، تا اینجا مثلا بشیم ما یه ملتی، که حالا راجبش بیشتر توضیح میدیم. از دل این چی میاد بیرون؟ یعنی هم به اون داستان اتمیزه شدن فئودالیسم میخواد یه واکنشی نشون بده، هم جهان شمولی پاپ رو میخواد نپذیره. میگه پس ما یه حد وسطی رو باید بگیریم دیگه. در نتیجه اونجا یه سری قدرت هایی به وجود میان در جاهای مختلف به تعداد خیلی زیاد، که اینا میان یه تمرکز قدرتی تا جایی که زورشون میرسه درست میکنن، ارتشای ملی درست میکنن، نمیدونم دیوان سالاری به وجود میاد، هم بوروکراسی به وجود میاد، و اینها چیزهایی است که بعداً دولت‌های مدرن روش سوار میشن و عملاً این میشه به لحاظ جوونه زدن در نظر بگیریم برای
مفهوم ملت و ملیگرایی. اما اینجوری نیست که خب مثلا ملت به وجود بیاد و بعدم همه ساکت بشینن. داستان اینه که حالا میخوان بررسی بکنیم ببینیم که این ملت اصلا از کجا شکل گرفت. یعنی خب درسته روندش ارگانیکه، یعنی زمانی که امپراتوری روم دیگه نیست، کلیسا هم دیگه جهان شمول نیست، حالا ملت درست میشه. ولی این سوالی که پیش میاد اینه که خب مثلا چرا وقتی که امپراتوری از بین رفته، جهان شمولی مسیحیت هم از بین رفته، چرا آدما میگن بیاین ملت شیم؟ چرا مثلا نمیگن بریم پیتزا بخوریم مثلا؟ این ملته بالاخره یه داخل انسان انگار یه ریاکشن ذاتی بوده برای انسان دیگه. ببینیم چه نظریه هایی حالا راجبش هست، اینو چجوری توضیحش میدن. یه عده‌ای در واقع پریموردیالیستن که میگن آقا ملت یه واقعیت باستانیه، یه واقعیت ازلیه. اینا چی میگن؟ میگن ببین این که یه پیوندی بین اعضای یک ملتی وجود داره، این برمیگرده به خونشون، یعنی به تبار مشترک، به زبان، به دین و سرزمین. که میگه آقا ناسیونالیسم در دوران مدرن میاد این هویت‌های خفته رو بیدار میکنه. صرفا این کسایی هستن که میگن اصلا این تو ژن ماست، ملیت تو ژنمونه. مثلا میگن که آقا این ملت ایران که الان داریم راجع بهش صحبت میکنیم، ملیگرایی که تو ایرانیا هست، این یه هویت چند هزار ساله است که اصلا از زمان هخامنشی با تاریخ و زبان فارسی و سنت‌های مثل نوروز و اینا ادامه داشته و نمیتونیم بگیم که این ملت یک سازه است، یک کانستراکته که این اومده درست شده. این ملت بوده به صورت تاریخی، حالا فقط ما داریم میبینیمش. این یه نظر. از اون طرف کلن یه سری میگن که نه، اصلا ملت یه محصول ضروریه که در دوره مدرنیسم به وجود میاد. که مثلا یکی از معروف تریناش ارنست گلنر میگه که آقا این پدیده ملت کلن یه پدیده کاملا مدرنه و زائیده نیازهای جامعه صنعتیه. میگه جوامع کشاورزی در قدیم نیازی به این همگونی فرهنگی نداشتن، ولی کارخونه ها و بوروکراسی های مدرن چی میخوان؟ نیروی کار باسواد میخوان، نیروی کار شارپ و متحرک میخوان. و از طرفی برای که بشه اینا رو هماهنگ کرد، بشه اینا رو مدیریت کرد، یه فرهنگ و زبان استاندارد لازمه که یه چیزی میگی بشه مثلا یه کارخونه رو با 1000 نفر کارگر مدیریت کرد، یه حرف بزنی همشون بفهمن. و اساساً میگه که مثلا مثالش اینه، اساساً میگه فکر کنیم به آلمان قرن 19 که یه موقعی که آلمان یه مجموعه‌ای از 10 ایالت و پادشاهی کوچیک، میگه نگاه کن اون موقع یه بازار یک پارچه لازم میشه، نیروی کار تحصیل کرده برای کارخونه ها لازم میشه، ارتش لازم میشه و این چیزا میاد تبدیل میشه به ملت آلمان. و این در واقع ملت آلمان رو با این هدف داره توضیح میده که مثلا به وجود اومده. تا یه حدی هم بی ربط نیست. بالاخره ببینید شما یکی از دلایلی که سرمایه‌داری اینقدر یعنی هم لیبرالیسم هم سرمایه‌داری میره گره میخوره خیلی وقتا با مفهوم ناسیونالیسم، اصلا اینا چون لازم ملزوم همدیگن به نوعی. میشه این رو یه خورده اینجوری توضیحش داد که بله شما اگر لوکال باشه همه چی، یعنی مناطق مثلا کوچیک کوچیک داشته باشی که اینجا مثلا 3000 نفر زندگی میکنن، اونجا 10,000 نفر زندگی میکنن، بعد اینا با هم هیچ تشابهی هم نداشته باشن، خب عملا تولید انبوه بی‌معنی میشه دیگه. شما باید بتونی تولید انبوه داشته باشی و این تولید انبوه وقتی قراره برای یه جماعتی بالای مثلا 50-60 میلیون کار بکنه، خب مسلماً بر یه شباهتی باید سوار بشه دیگه. خب این شباهت باید ساخته بشه. این شباهتی که بهترین بستراش ملیگرایی دیگه، یعنی اینکه آدم‌ها در یک ملیتی کنار هم قرار بگیرن.
میاد حتی مثلا یه مورخ مارکسیستی هست به نام اریک هابسبام که میگه که اساسا نه، یه خورده بدبین هم هست. یه خورده مارکسیستا اساسا اینجوری کلا نگاه میکنن دیگه. مارکسیستا همه چی رو در دست قدرتمندان و در دست نخبه‌های سیاسی میبینن برای کنترل توده. بیشتر یه خورده این در واقع نگاه، این خوانششون از همه اتفاقا یک کمی این رنگ و بو رو داره که کلا هر چی هست برای کنترل توده دست، یعنی توطئه پشت ماجراست. که در واقع راجع به این ملت هم ناسیونالیسم هم مثلا هابسبام همینو میگه ناسیونالیسم مثلا ابزاریه در دست نخبگان که میگه این سنت های اختراع شده چیزیه که ملت رو شکل میده و اینا در قرن 19 هم مثلا توسط نخبه‌های سیاسی فرهنگی برای ایجاد حس وفاداری و کنترل توده ها ساخته شده. حالا این سنت های اختراع شده چیان؟ پرچم، سرود ملی، تعطیلات رسمیه که میگه مثلا اینا با اینکه ساختگیان مثلا نسبتا جدیدن، مثلا به لحاظ کلاسیک، مثلا به لحاظ باستانی، میگه ما ادعاش اینه، میگه ما تعطیلات رسمی نداریم، ولی بعداً تو تقویم تعطیلات رسمی میاد که اینا همه مردم یه حس قدمت داشته باشن، حس تداوم تاریخی داشته باشن فلان اینا. و کلا میگم تصورش اینه که ناسیونالیسم به وجود اومده برای کنترل از بالا به پایین. یه عده‌ای ولی میان بین این دوتا میخوان حالا چیز بکنن، یه پیوندی برقرار بکنن، مثل آنتونی اسمیت. اینا بهشون میگن قوم نمادگراها، اتنوسیمبولیستا. اینا پل میزنن بین دوتای قبلی، میگن آقا ببین، درسته که ملت ها مدرنن، این خود ملت یه پدیده مدرنه، ولی در خلأ که به وجود نمیاد که مواد خامی که باعث میشه در دوره مدرن مفهوم ناسیونالیسم به وجود بیاد چیه؟ میگه آقا یه فرهنگ و یه قوم پیشا مدرنی مثل اسطوره ها و خاطره های تاریخی و نمادهای باستانی اینا وجود داشتن. حالا در دوران مدرن اینا رو فقط کاتگورایز میکنن، اینا رو فقط تقسیم میکنن، در واقع مالکیت میاد روش. یعنی آقا میگه مثلا این پک اسطوره مال یونانه، اون پک اسطوره مال ایرانه، اون پک اسطوره مال هنده، مثلا اینجوری برمیدارن، هر کی سهمش انگار برمیداره. و اینها هم میگم اتنو سیمبولیست ها هستن که میگن که درست میگه، میاد بگه شما همتون درست میگید. خب هر کدوم از این نظریه ها اهمیت خودشو دارن، کارکرد خودشونو دارن، بسته به اینکه ما کجا ایستادیم و کدوم بخش ماجرا برامون پررنگ تره به ما کمک میکنه که بتونیم این مفهوم ملت که پیدا میشه رو توضیحش بدیم، تبیینش بکنیم و اینا. منتها طبعا من وقتی تمرکز اصلیم روی نقش رسانه و ارتباطات در شکلگیری این مفهوم ملت، میرم سراغ یک نظریه دیگرتری. میرم سراغ نظریه جماعت‌های تصوری از بندیکت اندرسون. منتها قبل از اینکه خود تئوری رو با همین چکشی بزنیم، بد نیست با مزه نگاهی بندازیم به خود اونچه که بر اندرسون میگذره در زندگی شخصیش، برای اینکه اون وقت میتونیم بگیم این جماعت‌های تصوری که تبیین میکنه انگار در نتیجه یک رابطه علت و معلولی در جریان زندگیشه. آقای اندرسون سال 1936 در چین به دنیا میاد از یک پدر و مادر ایرلند انگلیسی، پدر ایرلند انگلیسی و مادر انگلیسی. اینا تو چین چی کار میکنن؟ اینا در خدمت امپراتوری بریتانیان. پدرش مأموریت میگیره که بره در گمرک چین کار بکنه، در یکی از مقامات ارشد گمرک چینه. اونجا هستن تا ژاپن به چین حمله میکنه. ژاپن که به چین حمله میکنه اینا فرار میکنن میرن امریکا، کالیفرنیا. بعد میرن ایرلند، سرزمین اجدادیشون. خود بندیکت میره انگلیس درس میخونه، بعدن میره دانشگاه کمبریج، اونجا لیسانسشو میگیره، کارشناسیشو اونجا میخونه و اونجا گرایش پیدا میکنه به سمت رادیکالیسم و مارکسیسم و مثلا مطالعات ضد استعماری و اینا. بعد میره دوباره امریکا و اونجا ادامه تحصیل میخواد بده.
منتها تو امریکا رو اندونزی حالا کار میکنه. خب این وسط هم چند تا زبون اروپایی یاد میگیره، زبونای آسیا شرقی هم چند تا یاد میگیره و مثلا اندونزیایی و جاوایی و اینا. به قول خودش میگه من میتونستم به اندونزیایی جوک هم بگم حتی. و اساسا خودش احساس تعلقش این شکلیه که میگه اندونزی زبان، میگه سرزمین مادری تفکر من اندونزیه، میگه خودش میگه. خب رو اندونزی کار میکنه، بعدم بالا میشه میره اونجا زندگی بکنه، اصلا میره اونجا زندگی میکنه و کار سیاسی میکنه اونجا، وارد فعالیت سیاسی میشه، طبعا توی رسانه دیگه مقاله بده و نمیدونم مثلا راجب کودتا و فلان و اینا صحبت میکنه. بعد از اندونزی بیرونش میکنن، دوباره میره امریکا. حالا این دفعه روی تایلند و فیلیپین و اینا هم کار میکنه، فقط تمرکزشو نمیذاره رو اندونزی، که آخر عمری هم برمیگرده و توی اندونزی اصلا میمیره سال 2015. خب خودش اسم این ماجرایی که از سر گذرونده رو میگه زندگی در بیملیتی. حالا از یک نگاهی چند ملیتیه، ولی خب خودش میگه بیملیتی و میگه که اساساً زندگی در یک ملیت عمیق، در پیوند با یک ملیت عمیق، اجازه نمیده که از اون ملیت بیای بیرون و بتونی جهان رو طور دیگری نگاه بکنی و این خودش شانس خودش میدونه. میگه من هیچ وقت غرق در ملیتی زندگی نکردم که نتونم جدا بشم ازش و بیام بیرون و به ماجرا نگاه بکنم. برای همین این نظریه جماعت‌های تصوری Imagined Community میگه که چی؟ میگه ببین ملت، این مفهوم ملتی که درست شده، نه مثل اون ازلیگرایان، نه یک حقیقت باستانیه، نه صرفاً محصول نیازهای صنعتیه. میگه که این ملتی که ما امروز میشناسیم یک ساخته فرهنگی مدرنه که ظهورش وابسته و طفیلی یک انقلاب ارتباطیه. میگه ببین این که ما ملت خودمون رو تصور میکنیم غیر واقعی نیست، تخیلی نیست، این تصوریه. یه فرق اساسی داره. تخیلی یعنی یه چیزی که وجود نداره، ما واسه خودمون تخیل میکنیم. ولی این نمیگه غیر واقعیه، میگه تصوریه، میگه ایمجین کردیم اینو، تصویرش کردیم. چجوری توضیحش میده؟ میگه ببین اون چه که ما میگیم ملت، پیوندی بین یک جماعتی داره برقرار میکنه که این پیوند مثل پیوند توی روستای کوچیک نیست که چهره به چهره باشه، همه آدما همدیگه رو ببینن و بشناسن. ما بدون اینکه هموطنمونو، خیلی تعداد زیادی از هموطنامون اصلا نمیشناسیم، در طول شبانه روز هر کنار هم رد میشیم، سلام علیکی نمی‌کنیم، اصلا نمیدونیم کی هستیم، کجا داره میره، چه جوریه و اینا. خیلی هاشون هم که اصلا کلا در کل زندگیمون نمیبینیم، حتی یه بار مثلا رندوم در خیابون از کنار هم رد نمیشیم. ولی یه تصوری داریم از یک مای بزرگ و میگه این مای بزرگی که در ذهن ما شکل گرفته حاصل سرمایه‌داریه، که قبلتر یکم توضیح دادم که خب چرا لازمه کاپیتالیسم این ناسیونالیسم هم هست. حالا بدون اینکه بخوام مثلا وارد این بشم که اینا دارن همدیگه رو میسازن برای سودشون، نه، من خیلی نگاهم اساسا این شکلی نیست. خیلی توضیحی که از ماجرا تو ذهن خودم شکل میگیره خیلی ارگانیکه، یعنی همون رابطه علت و معلولی بیشتر دنبال میکنم تا اینکه مثلا تصور بکنم که توطئه‌ای وجود داره و اینا میان یه چیزی رو برای سود خودشون درست میکنن. حتما به سود فکر میکنن آدم‌هایی که دستن در کارن، ولی همون رو هم جز رابطه های علت و معلولی میدونن. خلاصه اندرسون میگه که این تصوری که ما از یک مای بزرگ داریم در ذهنمون زاده سرمایه‌داری چاپه، که اپیزود اول این مجموعه اگه یادتون باشه یا دیده باشید گوش داده باشید راجبش صحبت کردم یکم، که این کاپیتالیسم، این سرمایه‌داری چاپ با چی این کار داره میکنه؟ با تولید انبوه کتاب‌ها و جزوه هایی که دیگه داره به زبونهای بومی مثل آلمانی، فرانسوی و انگلیسی
داره تولید میشه، داره چاپ میشه و به دست مردم میرسه. به جای چی؟ به جای اون لاتینی که هر چی قرار بود چاپ بشه قرار بود لاتین باشه دیگه، که توی اون اپیزود انحصار کلام در کلیسای کاتولیک دیدیم که چجوری میاد تسلط رو بر کلام با در واقع انتخاب زبان لاتینی که مردم عادی نمیتونن صحبت بکنن، این انحصار کلام رو ایجاد میکنه کلیسا و تمام انجیل ها، تمام کتاب مقدس فقط به زبان لاتینه و ممنوع میشه که ترجمه کتاب های مقدس به زبان های بومی، به زبان های غیر از لاتین دست افراد غیر روحانی باشه. خب در واقع توضیحش اینجوریه جناب اندرسون که میگه آقا افرادی که اصلا تا حالا همدیگر رو ملاقات نکردن شروع میکنن داستانهایی رو میخونن، متنهایی رو میخونن که مشابهه، شروع میکنن یه چیز رو میخونن، منی که اینجام با اونی که کیلومترها از من دورتره و من تا حالا اصلا تو عمرم ندیدمش و نخواهمش دید، داریم یه متن رو میخونیم، یه حس مشترک، یه تجربه مشترک داریم که حالا جلوتر بیشتر رو این وای میسم. خب این داستان اساساً که گفتیم با مارتین لوتر و اون پروتستانیسم و اینا هم کلن کاتالیزم میشه دیگه، تسهیل میشه و میره جلو. اینجا حالا یه رسانه جدید ظهور میکنه که این ناسیونالیسم رو تشدید میکنه. این ناسیونالیسم مشخصاً از دل اون میتونیم ببینیم که داره تولید میشه، یعنی روزنامه. یه تجدید پیمان بکنیم. ما قرار گذاشتیم که به چه رسانه‌ای بگیم رسانه جدید؟ رسانه‌ای که از منظر سرعت داره یه تغییری در تولید، ذخیره و یا توزیع اطلاعات ایجاد میکنه و گفتیم که چرا نریم از منظر کارکرد رسانه جدید تعریف بکنیم؟ به خاطر اینکه کارکرد رو که دنبال میکنیم میبینیم هیچ چیزی از خلأ تولید نمیشه، هیچ چیزی از عدم تولید نمیشه. هر آنچه که داره ساخته میشه ترکیبی، تغییر شکل یافته‌ای، یه در واقع نسبتی با گذشتهش داره برقرار میکنه و به همین اعتبار بود که اون مثال رو زدیم که هارد اکسترنال امروزی دقیقا همون کاری رو میکنه که الواح گلی داشتن میکردن، یه سری اطلاعات داره ذخیره میکنه، حالا در یک مثلا مقیاس بزرگتر با سرعت بیشتر و اینا. این گزاره، این نوع نگاه در مورد روزنامه هم صادقه. یعنی اینجوری نیست که تا قبل از اختراع ماشین چاپ آدم‌ها در یک گنگی و بیخبری محضی به سر ببرن، بعد ماشین چاپ که در میاد یهو بگن حالا بریم ماشین چاپ که اومد بریم ببینیم چه خبر. نه، قبل از اونم ملت دارن خبر میگیرن، اخبار داره میچرخه بینشون. حتی ایده چیزی شبیه به روزنامه هم وجود داره. مثلا وقتی میریم سراغ روم باستان میبینیم یه سری اوراقی اونجا داره تولید میشه به صورت روزانه به نام آکتا دیورنا که ترجمهش میشه رویدادهای روزانه، که اینا رو میزنن به در و دیوار اماکن عمومی و مردم میرن اخبار میخونن. یا وقتی بریم مثلا ونیز دوره رنسانس قبل از چاپ نگاه میکنیم میبینیم خبرنامه هایی داره دست نویس تولید میشه به نام اویسی که اینا اخبار تجاری و سیاسی رو می نویسن دست نویس و به بازرگان ها می فروشن. خب پس می بینیم که اون چه که ماشین چاپ فراهم میکنه صرفاً تولید و توزیع اخبار رو به صورت انبوه در میاره و اخبار خیلی راحت‌تر با یک وسعت بیشتری و بروزتر دست مردم میرسه که طبعاً همون حوالی ماشین چاپ هم به لحاظ جغرافیایی جایی است که نیاکان روزنامه‌های امروزی داره تولید میشه دیگه، یعنی آلمان و هلند و اونوراست. در قرن 17-18 میبینیم که اخبار راجع به جنگ، راجع به دربار، راجع به سیاست، راجع به تجارت اینا جمع میشه و چاپ میشه و توزیع میشه بین مردم. حالا اینکه این امکان جدید، یعنی روزنامه‌ای که داره در تعداد بالا تولید میشه و به دست مردم میرسه،
چجوری میشه که میتونیم توضیح بدیم از دلش مفهوم ملت در میاد؟ 2 تا جنبه اساسی داره. یکیش در پیوند عمیق بین روزنامه و زبان ملی میشه توضیح داد. یعنی چی؟ یه مرور بکنیم. زبان انحصاری کلیسا برای کتاب مقدس زبان لاتینه و اصلا داشتن کتاب غیر لاتینه، یعنی در واقع نسخه غیر لاتین کتاب مقدس اصلا به صورت فیزیکی حملش برای افراد غیر روحانی ممنوعه. زمانی که این انحصار به هم میخوره، کتاب مقدس به زبانهای دیگه هم ترجمه میشه، چاپ میشه و در اختیار مردم قرار میگیره. یعنی چی؟ یعنی زبانهای بومی اروپا غیر از لاتین دارن به شکل مکتوب در میان. به شکل مکتوب داره تولید میشه محتوایی و در دسترس عموم قرار میگیره. تا قبلش چه شکلیه؟ تا قبلش یه زبان لاتینه که هیچ کس نمیدونه، مردم عادی بلدش نیستن، و این طرف گویش های محلی داریم، زبان هایی رو داریم که صرفاً آدما به صورت گفتاری و محاوره‌ای دارن باهاش با هم حرف میزنن. یه چیزی این وسط به وجود میاد. زبان مکتوب یک شکل در مناطق به وجود میاد. یعنی اون منطقه‌ای که بهش میگیم آلمان، اون موقع منظورمه، تا قبل از چاپ کسی که شمال آلمان بوده با کسی که جنوب آلمانه کلا نمیفهمن چی میگن، کلا نمیتونن همدیگه رو درک بکنن و با هم ارتباط برقرار بکنن. کسی که نمیدونم شرق فرانسه است با کسی که غرب فرانسه است همینطور، اصلا اینا نمیفهمن همدیگه رو، نمیتونن با هم ارتباط برقرار بکنن. در طی سالیانی یک زبانی این وسط شکل میگیره که بین اون زبان مقدس و اون گویش محلی قرار میگیره و اون زبان مکتوب یک شکله و این شکلیه که ما میتونیم بگیم زبان چاپی یک زبان قراردادی است که حالا خود این یه پیامدی داره. پیامدش چیه؟ پیامدش اینه که از نظر روانشناختی و اجتماعی میاد یه حس جدیدی در آدم‌ها ایجاد میکنه، یک حس همزمانی ایجاد میکنه. یعنی هزاران نفر در سراسر فرانسه هستن که اینا هیچ وقت همدیگر رو ندیدن و نخواهند دید، ولی یه روز صبح مثلا سه‌شنبه بلند میشن و همشون دارن یه چیزی رو میخونن، یه اخباری رو راجع به پادشاه، جنگ، یه رویداد ورزشی یا یه داستان مشترکی رو. و این عمل همزمان خوندن این تصور رو براشون ایجاد میکنه که همشون بخشی از یک جامعه بزرگ، مشترک و نامرئی هستن به نام ملت فرانسه. از اون طرف میاد براشون واقعیت مشترک و ثابت میسازه. یعنی روزنامه با انتخاب اخبار مشخص میکنه که حالا چه موضوعی برای ما مهمه. وقتی همه قراره یه موضوع رو بخونن، پس روزنامه داره موضوع هم در اختیار یک مای بزرگ قرار میده. نتیجهش چیه؟ نتیجهش اینه که این رسانه فضای گفتگوی ملی ایجاد میکنه، مسائلی رو در دل جامعه قرار میده، مسائلی رو به جامعه معرفی میکنه که اینا همشون دارن در یک مرز خیالی بهش فکر میکنن، مسائلی رو بحث میکنن، بررسی میکنن که مربوط به مردم فرانسه است نه مردم آلمان، و این ذهنیه. مسائلی رو ما داریم بهش فکر میکنیم که مربوط به ایرانه، هر جای دنیا که باشیم راجع به مسئله‌ای که مربوط به ایرانه فکر میکنیم، دغدغه‌شو داریم، اندیشمندیم براش. چرا این مهمه؟ برای اینکه این زبان یه ثباتی رو ایجاد میکنه، میتونه یه ثبتی رو انجام بده که این ثبته ما بعدن که بهش نگاه میکنیم میتونیم یه تصویری رو بدیم، یه تصویری رو داشته باشیم که یک زمانی ثبت شده و تا مدت‌ها این تصویره تغییر نمیکنه، یه چیز ثابتی از گذشته وجود داره. در نتیجه علاوه بر این که حال مشترک داره ایجاد میکنه،
خود به خود زمان که میگذره از این حالهای مشترک، حال به معنی ناو، به معنی اکنون، اکنونهای مشترک زیادی که برای آدم‌ها ایجاد میکنه، در نتیجه بعد از این مدتی آدم‌ها گذشته مشترک هم دارن. این گذشته بدون تغییر ثابت میمونه و ما میتونیم حولش جمع بشیم و این ملیته و این باستانیه و این باستانی بودنه شکل میگیره و ما دورش جمع میشیم. این ماجرایی که دیدیم میتونه یه الگوی تاریخی گسترده تری رو به ما نشون بده. چه الگویی؟ این که زمانی که یه تغییر اساسی ایدئولوژیک اتفاق میفته، خیلی وقتا میتونیم بریم رد این تغییر ایدئولوژیک رو در یه تحول تکنولوژیک یا اقتصادی قبلش دنبال بکنیم که باعث شده یک درک جدیدی از یه پدیده برای ما به وجود بیاد و یه تأثیری بذاره روی نوع ارتباط انسانی. یعنی ارتباط انسانی رو یه تکون میده، یه بازارایی میکنه. بعد از این بازاراییه در واقع یه تغییر ایدئولوژیک اساسی هم به وجود میاد. اینجا چجوری میشه توضیحش داد؟ این که اون جماعتی که چاپخونه دارن در اون سال دارن کار میکنن، اینا که نمیان قرار بذارن مثلا یه روز عصر توی جلسه شورای صنفی مثلا صنف چاپخونه دارا بشینن تصمیم بگیرن که خب بریم حالا ملت بسازیم، یه کاری بکنیم که مفهوم ملت به وجود بیاد. نه، اونا اولین اولویتشون سود اقتصادیشونه. این سود اقتصادی چجوری گره میخوره به این مفهوم ملت؟ این شکلی که چاپخونه دارایی که تو آلمان دارن زندگی میکنن ترجیحشون اینه به جای اینکه یه خبر رو به 18 دیالکت مختلفی که در جاهای مختلف آلمان دارن صحبت میکنن در بیاره، چاپ بکنه، ترجمه بکنه، کلیشه بسازه، ترجیحش اینه که اینو خیلی سریع یه نسخه ازش چاپ بکنه و به دست همه برسونه و همه همونو بخونن، تا اینکه بعداً مثلا تو فرانسه 10 تا دیالکت باشه، به 10 شکل هر روزنامه چاپ بشه بره دست مردم، یا نمیدونم هر جای دیگه ای. در نتیجه میشه گفت توجیه اقتصادی داره، با هدف تحصیل سود به قول معروف میان این زبان رو ایجاد میکنن که البته یه شبه هم نیست دیگه، خیلی میگذره از اینکه حالا هر جایی هر کشوری به یک زبان مکتوب واحد برسه، بعد اونو بخوان مردمش یاد بگیرن و بعد بخونن و اینا. خب ما خیلی فشرده مثلا یه پروسه مثلا چه می‌دونم 200 300 ساله رو یهو می‌خوایم توی یه 5 دقیقه می‌خوایم توضیحش بدیم، خب مسلماً اینو حواستون بهش هست شما. خب این اتفاقی که داره میفته و آدم‌ها دارن تبدیل به ما فرانسوی‌ها، ما آلمانی‌ها، ما انگلیسی‌ها، ما اسپانیایی‌ها میشن، اینجوری که خودشون فکر نمی‌کنن که این یه کانسیکوئنس یا یه پیامد اقتصادی یا تکنولوژیکه. اونا دارن آلمانی میشن، دارن فرانسوی میشن، احساسات داره توشون شکل میگیره. در نتیجه این هویت ملی جدید کالبدش پیدا شده، حالا روح میخواد و احساس میخواد، خوراک احساسی میخواد، محتوای احساسی میخواد. کی اینو تأمین میکنه؟ یه جنبش فلسفی ادبی نوظهوری به نام رمانتیسیزم میاد و میشه روح ملیگرایی. چرا؟ برای اینکه این رمانتیسیزم میاد در تضاد شدید قرار میگیره با اکثر سنت‌های فکری فلسفی قبل از خودش. چجوری؟ تا قبل از اون بیشتر فلسفیدن‌های بشر در پی تبیین یه سری اصول علمی عقلانیه که بتونه اینا رو برای همه انسان‌ها در همه جای دنیا به صورت یکسان استفاده بکنه. یه سری عقل جهان شمول میخواد تولید بکنه. ولی رمانتیسیزم میاد میگه که ببین نه دیگه، ما آلمانی ها احساسات خاص خودمونو داریم، ویژگی های خاص خودمونو داریم، در نتیجه محتوای خاص خودمونو میخوایم. فرانسوی ها همینو میگن، نمیدونم اسپانیایی ها همینو میگن. و اینجا اتفاقا شما میبینید که زمانهایی که مثلا دوره مشروطه و اینها از این روشنگریه، از این قانون و فلان و اینا تو ایران هم داره حرف زده میشه
که حالا اون داستانش خب مفصل، خیلی جای بحثش اینجا نیست. فقط میخوام به یه نکته شما رو توجهتون رو جلب بکنم و اون همینه که مفهوم بومی سازی اتفاق میفته. این داستانی که ما میگیم مثلا یه پدیده غربی یا یه پدیده مثلا خارجی رو میخوایم بیاریم بومیش کنیم، این بومی هم حاصل رمانتیسیزم دیگه، بومی سازیه. برای اینکه داره میگه که ببین ما آلمانی ها که نمیتونیم همون جوری که فرانسوی ها مثلا این کارو میکنن ما هم بکنیم، نه، ما باید اینو برداریم بیاریم مناسب آلمانی ها بکنیم این کار. ایرانی هم طبعا مثلا اون دوره همینا رو میگن دیگه، مثلا قانون وقتی میگیم پدیده غربی، خب میگن حالا اینو بومیش کنیم، متناسبش کنیم با ویژگی ایرانیا، که چه شکلی به وجود اومده؟ این شکلی که با هم دیدیمش. پس در واقع رمانتیسیزم خوراک احساسی، خوراک روحی فراهم میکنه برای این هویت ملی جدید، که حالا اینجا در واقع صحنه برای ورود یکی از پیچیده ترین و تاثیرگذارترین چهره های رمانتیسیزم آماده میشه. یعنی فیلسوفی که هم خودش در قلب روشنگری قرار داره، هم بزرگترین منتقدشه و میتونیم بگیم به عنوان نخستین رمانتیک واقعی و یکی از مهمترین مشارکت کنندگان در این ناسیونالیسم نوپاست، ژان ژاک روسو. یکی از فلاسفه بزرگ به اسم ژان ژاک روسو این میگه که تمرکز زیباست. بله، ژان ژاک روسو فیلسوف خیلی جذابی که خیلی هم مهمه و لازمه که کلا یک اپیزود رو فقط به جناب روسو اختصاص بدیم، منتها در اپیزودهای بعدی. تا اپیزودهای بعدی هم در تماسیم.